به نام خدا. سلام عرض می‌کنم خدمت شما ایرانیان در هر کجای این کره خاکی که هستید. برنامه انتخاب ایرانی با هدف آشنایی شما عزیزان با دیدگاه‌ها و برنامه‌های کاندیداهای 11مین دوره انتخابات ریاست جمهوری تقدیم شما عزیزان میشه تا از این طریق سوالات تصویری و ایمیلی شما هم از این کاندیداها پرسیده بشه. اینکه سوالات برخی ایرانیان خارجی کشور در گفتگو با بعضی از کاندیداها مشترک هست به دلیل آزاد بودن کاندیداها در انتخاب سوال از بین تعداد زیادی از سوالات شما عزیزان هست. در این برنامه در خدمت جناب آقای دکتر علی اکبر ولایتی هستیم. آقای دکتر، خدمت شما سلام عرض میکنم و خیلی مقدم میگم. خواهش میکنم به عنوان مقدمه اگر نکته ای دارید بفرمید. سلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده هم خدمت ایرانیان عزیز خارج از کشور عرض سلام دارم و آرزوی توفیق و تلاش روزافزون و موفقیت نهایی در هر کاری که در خارج از کشور به اون مشغولن، که بسیاری از برادران و خواهران ایرانی ما در خارج از کشور به دنبال تحصیل هستن یا در اونجا به طور موقت یا طولانی زندگی میکنن. به هر حال جناب آقای ملکی، ایرانیان هر کجایی که هستند، داخل کشور یا خارج از کشور، ایرانیان و من با توجه به تجربه طولانی که در سفر به کشورهای مختلف داشتم و توفیق اینو داشتم که به خدمت هموطنان ایرانی هم در جاهای مختلف این کره خاکی برسم، همه جا این حس ایران دوستی رو در بین هموطنان ایرانیمون دیدم و کمتر ملتی رو میشناسم که این مقدار، ولو اینکه سالهای طولانی خارج از کشور باشن، علاقه خودشون رو به وطن خودشون حفظ کرده باشن. و از این بابت ما مفتخریم و برای همگی شما برادران و خواهران خارج از کشور ایرانیان عزیز آرزوی موفقیت دارم. خب بعد از این مقدمه اگر موافق باشید سوالات تصویری ایرانیان خارج کشور در بخش اول ببینیم. در خدمت شما هستیم. هدف اصلی این کسانی که اومدن کاندید شدن و میخوان خدمتی رو این مردم بکنن چی هست و چگونه میتونن اون خدمت، اون هدف خودشون رو به نتیجه برسونن که حداقل اون جایگاه اصلیمون رو بتونیم حفظ بکنیم و توسعه بدیم و پیشرفتی رو داشته باشیم؟ خواسته شخصی من اینه که اولا انقدر انصاف داشته باشن که حرفایی رو که به عنوان تبلیغات سیاسیشون مطرح میکنن فقط به عنوان شعار نباشه، بلکه اگر امکانش باشه اینا رو به عنوان یه بروشوری، به عنوان یه نوشته، یه چیزی که بعدها آدم بتونه بهشون اعتراض کنه که آقای محترم، شما این قول رو به ما دادین، چطور شد که الان هیچ گونه از اون چیزا انجام نشده؟ و واقعا این خودش خیلی خیلی از نظر من مهمه. خب سوالات معطوف به اهداف حضرت عالی از کانادا شدن بود که یه سوال ایمیلی هم داریم. خانم سرعیه از کانادا عنوان کردن که هدف شما از کانادا شدن در انتخابات ریاست جمهوری چی است؟ بله، هر دو هموطن عزیزی که مطالبی فرمودن، در پاسخ به اونها باید عرض بکنم همونطور که اشاره شد هدف خدمت است و پیشرفت ایران و حتما هم نباید فقط به شعار بسنده کرد، بلکه شعار باید واقعی باشه و برخواسته از یک نیت صادق و عزم راسخ برای خدمت به ایران و مردم ایران باشه. همونطور که سوال فرموده بودن، برنامه مکتوب بنده آماده است و در بین مردم عزیزمون منتشر خواهد شد. امیدوارم که این برنامه در خارج از کشور هم به دست هموطنان عزیز ما برسد که بعداً مبنایی بشود برای مطالبات به حق هموطنان ما. متشکر. سوالات بعدی که ایرانیان خارج کشور مطرح خواهند کرد در حوزه سیاست خارجی است که ببینیم و بشنویم. سیاست خارجی اون کاندید ریاست جمهوری چیه؟ چه برنامه ای داره؟
سوال ایمیلی هم داریم که باز در ارتباط با سیاست خارجی است که عنوان کردن که برنامه‌ای که شما مد نظر دارید برای توسعه تعامل با سایر کشورها چی هست؟ توسعه روابط با سایر کشورها و فعالیت هرچه بیشتر در حوزه بین المللی با حفظ سه اصل عزت، حکمت و مصلحت با هر کشوری که میخوایم رابطه برقرار بکنیم، شرطش این است که بر اساس احترام و حقوق برابر و متقابل باشه. اگر چنین باشه، ما هیچ منعی برای توسعه روابطمون با کشورهای دیگر نداریم. البته اسرائیل یا رژیم صهیونیستی که یک رژیم غاصبی است مستثناست. در مورد سایر کشورها ما مشکلی برای توسعه روابط نداریم. البته اگر کشوری مثل امریکا خواهان استمرار زیاد خواهی های خودش باشه، باید از اون موضع استکباری خودش پایین بیاد و با ایران در موضع برابر قرار بگیره و خودش رو بالاتر ندانه. با حفظ حقوق و احترام برابر ما حاضریم با هر کشوری رابطه داشته باشیم. موضوع بعدی هم مربوط به مسائل مرتبط با فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران هست که باز هم سوال تصویری داریم. می‌خوام ببینم روند انرژی هسته‌ای خودمونو به کجا پیش می‌بره و نظرشون در این مورد چیه و چه کار می‌خوام بکنم باش. سوالی را هم آقای مهندس داوود جلالی از امریکا مطرح کردند که برنامه شما برای جذب حمایت مثبت سازمان ملل در پشتیبانی از برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای ایران چی است؟ یکی از مهمترین مسائلی که در حوزه سیاست خارجی سالهاست مطرحه، موضوع استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای و داشتن حق غنی‌سازی در چارچوب قرارداد NPT هست که جمهوری اسلامی ایران بر موضع حق خودش باقی خواهد ماند. اما این به این معنا نیست که قصد تعامل با دنیا نداشته باشیم. می شود حقوق هسته‌ای رو، یعنی حق غنی‌سازی رو و استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای رو حفظ کرد. این جزء نیازهای اساسی ماست، زیرا که انرژی هسته‌ای در حقیقت پاکترین انرژی، علل خصوص اگر موضوع جوش هسته‌ای به جای شکاف هسته‌ای هم مطرح بشه که زباله‌های اتمی اون بسیار کمتر هست و احتمال آلودگی محیط زیست خیلی کمتر خواهد شد، که پیشبینی این است که در آینده نه چندان دور که انرژی‌های فسیلی تمام میشه یا برای مصارف بهتر مورد استفاده قرار میگیره و آلودگی محیط زیست اجازه نمیده که از انرژی فسیلی به این صورت ساده و سوزاندن اونها استفاده بشود، و لذا چاره ای ندارن کشورهای مختلف دنیا جز اینکه انرژی مورد نیاز خودشون رو از نیروی هسته‌ای به دست بیارن. و این حق همه ملت هاست که NPT رو امضا کردن و ما هم این قرارداد رو امضا کردیم. لیکن می شود به تفاهم رسید و از دیپلماسی فعال با کشورهای دیگر و مجامع بین المللی انسان استفاده بکنه، و من برای این امر راه حل دارم و در این زمینه تجربه ای که ما در مسائل بین المللی در گذشته در زمان تصدی بنده در وزارت امور خارجه داشتم نشون میده که با مواردی سخت تر از این ما مواجه بودیم، به خصوص در رابطه با مذاکرات ایران و عراق، موضوع اجرای قطعنامه 598 و حفظ قرارداد بسیار ارزشمند 1975 و حفظ مرزهای ایران و حفظ حق ایران در اروندرود. ما این مذاکرات رو با سختی بسیار بیشتری پشت سر گذاشتیم و موفق شدیم، و در نهایت هم این عراق بود که، یعنی حکومت عراق بود که تسلیم شد و حق ما رو در قرارداد 75 به رسمیت شناخت و به عنوان مجرم و متجاوز در سازمان ملل در شورای امنیت شناخته شد. و این نتیجه سالها تلاش دیپلماتیک بود که به نظر میرسه با توجه به اینکه ما این مراحل سخت‌تر رو پشت سر گذاشتیم و به علاوه قدرت منطقه‌ای ایران رو در اون زمانی که من در وزارت امور خارجه بودم توسعه دادیم، تقویت کردیم، که امروز هیچ مسئله‌ای در این منطقه ما حل نمی شود مگر ایران حضور فعال داشته باشه. این قدرت منطقه‌ای که به پشتیبانی ملت و رهبری
حضرت امام رضوان الله تعالی علیه و مقام معظم رهبری شکل گرفته، حاصل 30 چند سال کاره که بخش مهمی از این در دوره تصدی بنده در وزارت خارجه شکل گرفت. بنابراین با حمایت مردم ایران و راهنمایی های مقام معظم رهبری و یک دیپلماسی فعال می شود این موضوع رو که سخت‌تر از موضوع توسعه اقتدار منطقه ایران و حل مسئله 598 نیست، که سخت‌تر از اون نیست، می شود حل کرد با یه دیپلماسی فعال و مدبرانه. متشکر. حوزه اقتصاد از جمله عرصه‌هایی است که ایرانیان خارج کشور سوالات مختلفی رو طرح کردن. ما گزیده‌ای از اونها رو خدمت شما تقدیم می‌کنیم که پاسخ بفرمایید. سوال بنده این هست که در ارتباط با بحث تورم، شعارهای خیلی زیادی ما مشاهده میکنیم داده میشه، میخواستم ببینم که برنامه عملیاتی شما در ارتباط با این موضوع چی هست؟ چجوری میخوان این تورم رو مهار کنن؟ یا چه برنامه ای دارن که این تورم به وجود نیاد؟ فقط از رئیس جمهوری میخوام که کاری بکنه که این مملکت گرونی و گرفتاری برطرف شه. همینو بس. آیا برای بهبود وضعیت مستمری بگیران و حقوق بگیران در 4 سال آینده برنامه خواهید داشت؟ خب آیه دکتر، یه سری سوالهای ایمیلی هم هست که من اینا رو خدمت شما عرض میکنم، شما مجموعا همه رو پاسخ بفرمایید. یکی این که آقای شهرام از آلمان گفتن شما در برنامه‌هاتون چه شأن و جایگاهی برای بخش خصوصی قائل هستید. آقای بهمنی یا خانم بهمنی از امریکا و خانم الهام لنجبر از لندن عنوان کردن آیا برنامه جدی و غیر شعاری برای ساماندهی بازار ارز و تعدیل قیمت‌ها دارید. و یکی این که آقای دکتر فریبرز ملک نصری از آلمان گفتن آیا شما هدفمندی یارانه‌ها رو پیگیری خواهید کرد؟ و همینطور آقای حسینی یا خانم حسینی از لندن گفتن برنامه شما رو افزایش تعامل و اقتصاد جهانی. من همه اینا رو مطرح کردم که از ایتالیا حالا پاسخ بفرمایید مجموعه اینها رو. بله، اگر بخواهم برنامه اقتصادی دولت آینده رو در چند کلمه خلاصه بکنم، عرض میکنم که اقتصاد آینده‌ای که خواهیم داشت و در پی اون هستیم این است که این اقتصاد تولید محور باشه. دو، اینکه تولید رو مردمیش بکنیم. مردمی کردن تولید به این معناست که بر اساس اصل 44 قانون اساسی که مقام معظم رهبری سیاست‌های کلی اون رو به ابلاغ فرمودن و مجلس قانون اون رو تصویب کرد، باید تمام کارهایی که در حوزه اقتصاد دولت تصدی اون رو داره به مردم واگذار کنه، مگر بعضی مراکز خاص که در دنیا معموله، مثلا بانک مرکزی رو دولت نمیتونه واگذار بکنه یا بیمه مرکزی رو، که اینها رو ما به صورت اولیه در مجمع تشخیص مصلحت نظام بررسی کردیم و بعد به عنوان پیشنهاد به محضر مقام معظم رهبری ارسال کردیم و بعد از تعدیل و تنظیم اون و اعمال نظرات حضرت ایشان ابلاغ شد و بر اساس اون مجلس قانونی رو تصویب کرد. متاسفانه در طی سالهای اخیر این قانون اونطور که باید اجرا نشد. باید این به صورت واقعی اجرا بشه و دولت دست از تصدیگری اقتصادی برداره و این رو در اختیار مردم بگذاره. بنابراین این می شود تولید مردم محور. و دیگر اینکه اقتصاد ما از حالت توزیعی و مصرفی برسد به اقتصاد تولیدی. اگر چنین چیزی شد اون وقت اقتصاد مقاومتی شکل میگیره و ما به جایی میرسیم که اقتصاد بدون نفت رو تعریف بکنیم و حداقل هزینه های جایی رو در گام اول از طریق تولید و صادرات اون و تنظیم اون و آماده کردن اون برای توسعه صادرات عمل بکنیم و برای اینکه این تولید در دست مردم رشد داشته باشه و بتواند به مقاصد نهایی تعریف شده در برنامه های 5 ساله، به خصوص برنامه 5 ساله اخیر که از تصویب مجلس گذشته، به اون اهداف برسیم و ارقامی مشخص شده هم در سیاست های کلی که تشخیص مصلحت نظام تصویب کرده و مورد تایید مقام معظم رهبری قرار گرفته، هم مجلس اون رو اعلام کرده، تصویب کرده و اعلام کرده، مثلا اینکه سالی 10% از تکیه بودجه جاری
به فروش نفت، به پول حاصل از فروش نفت کاسته بشه و بیکاری به یک رقمی برسه و همچنین تورم به یک رقم برسه، یعنی عدد تک رقمی، و اینها نشده و ما حاصلش رو میبینیم که متاسفانه البته بخشش ممکن است به گردن تحریم ها بیاندازند، ولی به نظر من بخش عمدهش مربوط به تدابیر غیر صحیحی است که اتخاذ شده و در دولت آینده انشاءالله این کار صورت عمل به خودش خواهد گرفت، یعنی اقتصاد تولید محور و مردمی کردن تولید. مایلید به سایر سوالای اقتصادی پاسخ بدید؟ بس هدفمندی یارانه‌ها و در مورد هدفمندی یارانه‌ها باید عرض بکنم که این یک قانونه که در مجلس تصویب شده، حتما باید انجام بشه، منتها درست انجام بشه. بر اساس قانونی که مجلس تصویب کرده 50% این پولی که اختصاص داده میشه برای کمک به مردمی است که درآمد اونها برای هزینه هاشون مکفی نیست و برای کمک به اونها به مردم به صورت یارانه نقدی داده میشه، 30% اون برای کمک به صنایع، زیرا صنایع با گران شدن انرژی و حاملین انرژی بالاخره تولیداتشون گرانتر تموم میشه، برای اینکه این صاحب صنعت، این حوزه صنعت بتواند روی پای خودش بیسته و تولید مثل حالا کاهش پیدا نکنه یا کارخونه ها به تعطیلی کشیده نشه، باید 30% یارانه ها صرف کار، یعنی کمک به صنعتگران بشه، 10% صرف سلامت بشه که وضعیت سلامت مردم و درمان و امور مربوط به بیمه سلامت ایرانیان اینطور مشکل پیدا نکنه، و 10% هم برای هزینه هایی که در دستگاه های دولتی به خاطر این تعدیل اقتصادی افزایش پیدا میکنه، و ولی متاسفانه اونطور که باید اجرا نشده و لذا قانون هدفمندی یارانه ها اونطور که مجلس تصویب کرده باید اجرا بشه و ما هم هر دولتی روی کار میاد موظف این کارو بکنه و این به مصلحت کشوره. یکی دیگه از کارهایی که میشود در رابطه با ایجاد اعتماد بین دولت و ملت در دولت جدید انجام داد این است که ایرانیان عزیز خارج از کشور که به کار تجارت و یا هر کار دیگری در این حوزه مشغول هستند، اگر دلاری به دست آوردن، ارز خارجی به دست آوردن و میخواهند این رو برگردونن به کشور خودشون و در کشور خودشون سرمایه گذاری بکنن، این اعتماد رو به اونها میدهیم که سرمایه اونها محفوظ هست و اگر سودی به دست آوردن می توانن از اون سود استفاده کنن و اون سود رو به خارج از کشور منتقل بکنن. اگر چنین اعتمادی به وجود بیاد که ما مصممیم اینو به وجود بیاریم، انشاءالله در جذب سرمایه های ایرانی، ایرانیان خارج از کشور هم موفق خواهیم شد و می دانیم که هر ایرانی هر کجا که هست ترجیح میده که پول خودش رو در کشور خودش صرف بکنه تا در کشور بیگانه. متشکر. اجازه بدید بخش دیگه ای از سوالات ایرانیان رو ببینیم. من میخوام ببینم که کاندیدای محترم در بحث اشتغال زایی چه برنامه‌هایی دارن. خانم سارا وجدانی هم عنوان کردن که ایجاد شغل برای جوانان مسئله بسیار مهمی است. برنامه شما در این مورد چی است؟ اگر تولید در کشور تقویت بشه، اگر اونهایی که کار در کار تولیدی هستند، حالا یا تولید کشاورزی یا تولید صنعتی و یا صنایع مربوط به کشاورزی، اگر اینا فعال بشه و مورد حمایت دولت قرار بگیره و واردات کنترل بشه، اینطور نباشه که مرزها باز باشه و اجناس مشابه و بسیاری از مواقع به لحاظ کیفیت پایین تر از اجناس مشابه ایرانی وارد کشور بشه و تو بازار رقابت عملا کمر کسانی که کار تولیدی انجام میدن رو خم بکنه زیر بار این فشار هزینه ها و رقابت های در حقیقت نامتعادل و غیر قابل قبول با اجناس خارجی وارد شده بدون حساب و کتاب، بدون اینکه تعرفه گمرکی بالا بره، عملا تولیدات داخلی اگر مورد حمایت دولت قرار نگیره در مقابل کسانی که کار دمپینگ رو انجام میدن، یعنی
به صورت تصنعی قیمت از قیمت تمام شده محصول قیمت رو پایین تر میارن تا اینکه بتوانند بازار رو تصرف بکنند. بعد از اینکه رقبا رو از میدون خارج کردن، از جمله رقبای داخلی رو، و اجناس خودشون رو گرانتر بفروشند. لذا حتما باید تولید توسعه پیدا بکنه، اقتصاد تولید محور باشه و به تولید کنندگان چه کشاورزی چه صنعتی کمک بشه. در اون صورت اشتغال به وجود میاد و هرچه تولید توسعه پیدا بکنه، کارخونه ها کارگاه ها رونق پیدا بکنن، عملا تعداد بیشتری از افراد به کار گرفته میشوند. حالا چه در حوزه های با فناوری پیشرفته، در حوزه های با تکنولوژی بالا، چه در حوزه های صنعتی، چه در حوزه های کشاورزی، صنایع تبدیلی و غیره، همه اینها زمینه های اشتغال و بازار اشتغال رو افزایش میده و عملا برای جوانان امر بیکاری حل میشه. و یکی از مشکلات اساسی و از جمله مشکلات مادر هست، یعنی موقعی که جوانی بیکار شد، خدای ناکرده به انحراف هم ممکن است کشیده بشه و عملا توسعه مصرف مواد مخدر و بسیاری از آثار سوء اجتماعی دیگر معمولا در محیطی اتفاق میفته که بیکاری باشه. موقعی که بیکاری باشه، امر ازدواج صورت نمیگیره و عملا بنیان خانواده ها دچار مشکل میشه. و لذا به حق این سوال رو کردن، فرمودن، و حتما باید دولت در این زمینه بیشترین همت رو به کار ببره. و چارش هم طور که عرض کردم، مردمی کردن تولید و حمایت از تولید. متشکر. آقای شهروز از مالزی هم ایمیلی رو فرستادن و پرسیدن که در سالهای گذشته همواره بحث تقدم و تحقق توسعه سیاسی و اقتصادی مطرح بوده، شما به کدومی که اولویت میدید؟ ملاحظه کنید هر کار به جای خیش نیکوس، یعنی توسعه سیاسی به جای خودش، توسعه اقتصادی به جای خودش، هیچ کدوم جای دیگری رو نمیگیرن. توسعه سیاسی به این معنا که در کشور آزادی وجود داشته باشه و افراد، گروه ها، احزاب بتونن فعالیت بکنن، مطبوعات آزاد باشن، بتوانن انتقاد بکنن و حالت نظارت رو بر دستگاه های حکومتی و دولتی داشته باشن و نقد دستگاه ها این آمادگی رو داشته باشن که نقد پذیر باشن. این می شود عرصه توسعه سیاسی. با این مشکل اقتصادی حل نمیشه. پس بنابراین هر کدوم حوزه خودشون رو دارن، عرصه خودشون رو دارن، و اگر ما توسعه سیاسی داشته باشیم اما به فکر نان مردم و معیشت مردم نباشیم، با سیاست زندگی مردم پیش نمیره. و زندگی که، یعنی کشوری که فقط به فکر اقتصاد باشه، خب طبیعتاً در حوزه سیاسی اگر عقب موندگی پیدا بکنه، مسلماً در تصمیم گیری های ملی، که تصمیم گیری ها نتیجه آراء مردم هست، همین آراء مردم هست که بالاخره حکومت رو، دولت رو انتخاب میکنه و تشکیل میده، اگر مردم به لحاظ سیاسی اون پیشرفت لازم رو و توسعه لازم رو در جامعه نبینند و شاهد نباشند و جوانان ما در این حوزه ها پرورش پیدا نکنند که نیاز به بینش سیاسی بالا داره، هم شرایط داخلی رو بفهمند، هم شرایط دنیا رو متوجه باشند، در اون صورت در انتخاب هاشون، اگر اینطور باشه در انتخاب هاشون، هم انتخاب نمایندگان مجلس، هم انتخاب رئیس جمهور دقیق تر عمل میکنن و اون شخصی رو که به معیارهای درست نزدیک تر انتخاب میکنن. اما این کافی نیست و دیدیم که در بعضی از دولت‌های گذشته کافی نبوده و از سوی دیگر توسعه اقتصادی جای خودش رو داره. یکی دیگه از دغدغه‌های ایرانیان خارج کشور بحث برنامه‌های میان مدت و بلند مدت کاندیداست. اجازه بدید سوالاتی را هم در این زمینه بشنم. خواستم ببینم آیا برنامه متفاوتی برای پیشبرد هرچه بیشتر در واقع برنامه‌های توسعه کشور در عرصه‌های مختلف اقتصادی، سیاسی، فرهنگی و اجتماعی دارن یا نه؟ یکی دیگه از ایرانیان خارجی کشور، احمد از مالزی، هم عنوان کردن که برنامه‌های شما تا چه حد در راستای سند چشم‌انداز 20 سال است؟ هر دولتی که بر سر کار بیاد، تبعیت از چشم‌انداز 20 ساله اجتناب ناپذیره و
این چشمانداز 20 ساله 4 برنامه 5 ساله داره که توسط مجلس تصویب شده و ابلاغ شده که آخرینش همین برنامه پنجم هست و به صورت قانونه و دولت ها موظفن اون را اجرا بکنن. بنابراین برنامه های بلند مدت که عرض کردم در مورد برنامه ها 5 ساله و چشمانداز هم که 20 ساله است تا 1404، این خارج از اختیار دولت هست. دولت نمیتواند این چشمانداز رو و ارکان چشمانداز رو و مسیر چشمانداز رو و برنامه های 5 ساله رو ندیده بگیره و کار دیگری بکنه که اون وقت خلاف قانون خواهد شد و قانون رو اجرا نکرده. ولی در برنامه های کوتاه مدت و میان مدت حتما برنامه این است که ما بتوانیم در داخل بازسازی اقتصادی بکنیم، در روابط خارجی یک بازسازی سیاسی و روابط چند جانبه و بین المللی رو داشته باشیم. یعنی بازسازی اقتصاد داخلی و سیاست خارجی جزو اساسی ترین کارهایی است که باید در آینده انشاءالله انجام بدیم، زیرا در هر دوی اینها دچار مشکلیم. ما در اقتصاد داخلی بالاخره همونطور که بعضی از سوال کنندگان محترم از هموطنان محترم در خارج از کشور سوال کردن که با تورم چه میکنید، با گرانی چه میکنید، خب اینها همه آثار سوء اقتصادی که اینها باید برطرف بشه. پس بازسازی اقتصادی بر اساس همون نکته‌ای که عرض کردم که بعضی مطالب دیگر هم هست که باید مد نظر باشه. یکی این که ما باید ثبات در تصمیم گیری ها داشته باشیم. ثبات نه به معنای سکون، بلکه به معنای در حقیقت یه نوع پویایی در عین تحکیم تصمیمات گرفته شده و راسخ بودن در تصمیمات اتخاذ شده. قبل از اینکه تصمیم اتخاذ بشه باید منزه کافی روش فکر بشه. اگر قانونی که خب مجلس تصویب کرده، اگر آیین‌نامه‌های اجرایی است که دولت باید با توجه و دوربینی و دقت اونها رو تصویب بکنه، اگر تصمیمی گرفت مصوبه ای رو دولت داشت یا بخشنامه ای رو مثلا بانک مرکزی صادر کرد، فردا این بخشنامه عوض نشه، روز سوم یه بخشنامه سومی صادر نشود که ما بعضن شاهد این تنوع و تناقض بین بخشنامه ها بودیم و عملا مردم تکلیف خودشون رو با وضعیت اقتصادی نمیدونن که بالاخره در حوزه صادرات چه کار باید بکنن، در حوزه واردات باید چه کار بکنن. بالاخره اگر قرار شد که LC برای اونها یه بانکی باز بکنه، نرخ دلارشون رو به چه قیمتی حساب میکنه؟ مثلا سال گذشته فرض فرمایید نرخ دلار 1200 مثلا 26 تومان بود و امسال شده تقریبا سه برابر. خب یک کسی با نرخ دلار سال گذشته اومده و عرض کنم به حضورتون یک LC باز کرده و ارزی از یک بانکی گرفته حواله شده و او جنسشو وارد کرده، تو گمرک مونده، حالا میخواد سند نهاییشو از بانک بگیره. بانک میگوید که پارسال که تو این کارو کردی من دلار رو به این قیمت به تو دادم، امروز قیمت دلار دو برابر یا سه برابر اون روز هست و تو باید دو یا سه برابر اون پولی که قرار گذاشتیم به بانک پرداخت بکنی، در حالی که این قبلا جنسشو به همون قیمت قبلی پیش فروش کرده و عملا جنس تو گمرک ها مونده و میبینید بسیاری از افراد از هستی ساقط میشن به خاطر این عدم ثبات در تصمیم گیری های اقتصادی و عدم نظارت دقیق بانک مرکزی و پایمردی و پایداری در تصمیمات اتخاذ شده و جلوگیری از تصمیمات، از روزمرگی در اتخاذ تصمیمات. اینها کمک میکنه به اینکه ما بتوانیم در آینده یک ثباتی رو نشون بدیم که در عین پویایی اما مردم به تصمیمات ما اعتماد کنند. یکی از مهمترین کارهایی که در حوزه اقتصادی و رشد کشور باید مد نظر باشه موضوع بازسازی اعتماد بین دولت و مردمه. یعنی اگر یه قولی دولت میدهد، یه وزیری یه قولی میده، اگر بانک بخشنامه‌ای صادر میکنه، قراری گذاشته میشه در هیئت دولت و به مردم ابلاغ میشه، مردم مطمئن باشن که این قرار اجرا میشه. اگر چنین اطمینانی که الان سست شده اعاده بشه، حتما اقتصادی به وجود بیاد و یک اعتماد متقابل بازسازی بشه، همین حتی در خارج از کشور هم منعکس خواهد شد. یعنی مردمی که ایرانیانی که خارج از کشور هستن میخوان بدونن که بالاخره
این ارزی که برای دانشجو اختصاص میدن آیا این قیمتش بر همون اساسی است که روز اول تصمیم گرفتن فرزندان خودشون اعزام بکنن و بر اون اساسی بودجه رو مشخص کردن و حالا یه مرتبه مواجه میشن با دو سه برابر شدن قیمت ارز و عملا در نیمه راه تحصیل اون دانشجو در خارج از کشور وقفه و مشکل ایجاد میشه. اینا همه اون چیزایی است که حاکی از تخریب اعتماد بین دولت و مردم هست و همین در بین خارجی ها و کشورهای خارجی که با ما طرف معامله هستن منعکس میشه، عملا اعتماد صحنه بین المللی هم نسبت به ما کم میشه. پس بازسازی این اعتماد بسیار مهمه در تثبیت اوضاع و پیشرفت اقتصادی و آینده ای بهتر برای وضعیت اقتصادی، و این موجب میشه که شما تولید که حمایت شد، کالا به اندازه کافی در داخل کشور به وجود میاد، در بازارها کالا هست. از سوی دیگر در گمرکات اون قرارهایی که با بین مردم و بانک ها گذاشته شده اجناس در حقیقت انبار نمیشه. موقعی که بازار از کالا به اندازه کافی اشباع شد، از اون طرف پول هم نقدینگی هم به این صورت افسار گسیخته افزایش پیدا نکرد، خب بین سال 65 تا سال عرض کنم 92 نقدینگی ما از 90 هزار میلیارد تومان به حدود 500 هزار میلیارد تومان رسیده. این افزایش نقدینگی از یک سو، کمبود کالا از سوی دیگر و عدم نظارت دولت بر تنظیم بازار، دولت یکی از وظایفش تنظیم بازاره، باعث میشه که ما تورم داشته باشیم و گرانی روزافزون اجناس رو داشته باشیم. متشکر. بخش دیگه از سوالات ایرانیان خارج کشور رو به اتفاق ببینیم. سوال اساسی این است که با توجه به اینکه سند چشمانداز پیشرفت کشور مشخصه، راهنمودهای کلی هم برای توسعه کشور و پیشرفت کشور مشخصه، برنامه دراز مدت و میان مدت آقایون برای اینکه جمهوری اسلامی ایران مسیر تعالیش رو طی کنه چی؟ هر کدام از کاندیداهای محترم برای اینکه عزت و اقتدار جمهوری اسلامی ایران و اونچه که به مدد سالها تلاش، مقاومت و ایستادگی تا به اینجای کار در حقیقت حاصل شده چه هست و چه خواهند کرد که در مقابل اونچه که در حقیقت دنیای غرب داره انجام میده برای اینکه این مقاومت رو بشکنه و ایران الگویی نباشه برای جای دیگه، چه میخواهند بکنند؟ ملاحظه کنید در قسمت اول خودشون فرمودن سند چشم‌انداز در حقیقت برنامه بلند مدتی است که با زمینه سازی تشخیص مصلحت نظام و بعد ابلاغ اون بعد از تعدیل و اصلاح توسط مقام معظم رهبری و تصویب اون توسط مجلس، تصویب قوانین مربوط به این چشم‌انداز و یعنی در طی برنامه‌های 5 ساله، یعنی اجرایی شدن چشم‌انداز به این برنامه هاست و هر برنامه‌ای که 5 سال دورش هست با 5 تا بودجه تنظیم میشه. این طوری بودجه رو و برنامه ها رو تنظیم بکنن و عمل بکنن که جهتگیریش همون جهتگیری چشم‌انداز 20 ساله باشه که ما بتوانیم در سال 1404 قدرت اول منطقه در آسیای جنوب غربی بشویم در حوزه های مختلف. این که مشخص، دولت ها موظفن که این کار انجام بدن، برنامه 5 ساله‌ای که مجلس تصویب کرده دولت موظفه این برنامه رو اجرا بکنه، و اما در اون قسمتی که دولت نقش داره، نقش جدی تری داره، تنظیم بودجه است. چون هر برنامه 5 ساله‌ای از 5 بودجه تشکیل میشه، دوره دولت هم 4 ساله، بنابراین دو میان مدت میتونیم تکیه بکنیم، طوری بودجه رو تنظیم بکنه که همش صرف هزینه های جاری نشه یا سهم هزینه های عمرانی کم نشه به سود هزینه های جاری و عملا کشور به سوی سازندگی و پیشرفت سیر بکنه. این کاریست که حتما باید صورت بگیره و یه قواعدی داره، یه ضوابطی داره که این قواعد و ضوابط باید رعایت بشه. عرض کردم قبلا کاهش اتکای به نفت، سیر به سمت یه رقمی کردن عرض کنم حضورتون که تورم و بیکاری و رشد در حدود مثلا 8% و اینها.
اگر این معیارها مد نظر قرار بگیره در تنظیم بودجه و تلاشایی که دولت میکنه و دولت تولید محور باشه و تولید مردم محور باشه، در اون صورت ما میتوانیم به آینده امیدوار باشیم که به سمتی سیر بکنیم که اهداف چشمانداز 20 ساله محقق بشه. اما اینکه چه کار بکنیم که عزت ایران روزافزون باشه و در مقابل فشار بیگانگان وادادگی ایجاد نشه، موجب وادادگی نشویم، که البته نخواهیم شد هیچگاه در طی این 30 چند ساله. ملت ما در سایه رهنمودهای رهبری، چه زمان رهبر فقید انقلاب و بنیانگذار جمهوری اسلامی ایران، چه در زمان مقام معظم رهبری، گام هایی که برداشته شده بسیار استوار و در جهت افزایش عزت بوده. مردم هم همون راه رو رفتن. دولت ها اگر بخواهند به این راه گشایی های مقام معظم رهبری پاسخ مثبت بدن که باید بدهن و به نیازهای مردمی که اونها رو انتخاب کردن پاسخ بدن که باید این کار رو بکنن، حتما باید در هیچ یک از اهداف راهبردی ما عقب نشینی صورت نگیره، که یکی از اونها این قضیه هسته‌ای بود، یکی از اونها این حفظ نفوذ سیاسی ایران در منطقه خاورمیانه و آسیای جنوب غربی و تأثیرگذاری ایران در صحنه بین المللی. این چیزی که ما بهش دست پیدا کردیم. هر دولتی که میاد باید بر این چیزی بیفزاید، نه اینکه از این کم بکنه، یعنی عزت روزافزون ایران رو حفاظت بکنه. اگر این کارو کردیم، اون وقت دیگه دیگران طمع نمی‌کنن در این که ما رو بخوان عقب بنشونن، چون یک قدم عقب نشینی موجب میشه که اونها طمع بکنن ما رو چند قدم عقب بنشونن. البته این به معنای نشون دادن خشکی و خشونت و اینها در روابط خارجی نیست. بالاخره دیپلماسی برای این است که راه‌های دقیق و ظریف توسعه روابط با کشورهای دیگر، ایجاد همکاری‌های منطقه‌ای. ملاحظه کنید، ما در زمانی که من در وزارت خارجه بودم D8 رو داشتیم. D8 تأسیس شد با پیشنهاد آقای اربکان و حمایت همه جانبه جمهوری اسلامی ایران. D8 یعنی مرکب از 8 کشور اسلامی تشکیل شد. اکو در زمان وزارت خارجه بنده اول 3 کشور بود، همون RCD بود. پاکستان و ترکیه پیشنهاد کردند که این منحل بشه. این حتی اومد تا، یعنی فقط مونده بود که ایران با این موافقت بکنه و کل این پیمان منطقه‌ای منحل بشه. البته اهداف اولیه از تشکیل RCD این بود که این 3 کشور در جهت اهداف منطقه‌ای امریکا گام بردارن. خیلی خوب، حالا ساختار رو که میشد حفظ کرد با تغییر محتوا. ما گفتیم که این ساختار که اشکال نداره، محتواشو عوض بکنیم، هدفش رو تغییر بدیم، هدفش عزت خود این کشورها باشه. در همین این زمان مصادف شد با فروپاشی شوروی و ایران، به شما عرض بکنم که نقش اساسی داشت در اینکه 7 کشور دیگر رو، یعنی 5 کشور آسیای مرکزی و آذربایجان و افغانستان، 7 کشور دیگر اضافه بشن و نه تنها RCD منحل نشد بلکه توسعه پیدا کرد، شد سازمان همکاری منطقه‌ای. این اکو مخفف همونه، بین 10 کشور. خب پس D8 در اون زمان تأسیس شد، اکو در اون زمان تأسیس شد، یعنی RCD تثبیت شد بلکه توسعه پیدا کرد. ولی متاسفانه اون کارآمدی که باید این دو سازمان منطقه‌ای که در اون زمان تأسیس شد و شکل گرفت و تقویت شد در حال حاضر نداره. ما هدفمون این بود که همکاری‌های اقتصادی رو بین کشورهای مختلف توسعه بدیم و عملاً همکاری‌های منطقه‌ای مقدمه پیشرفت کشورها در حوزه بین‌المللی است و کشورها با معاضدت هم میتوانن اهداف اقتصادی مشترک رو پیش ببرن. به چه دلیل اتحادیه اروپا تشکیل شده یا پیمان آسیای جنوب شرقی پیدا شده یا آسیای جنوبی یا پیمان‌های دیگر در سایر نقاط دنیا؟ ما همین پیمان‌هامون به هدف کمک به توسعه اقتصادی همه این کشورها که ما هم کمک می‌کرد تأسیس کردیم اینها رو، اما متاسفانه اونطور که باید از این ساختار توسعه یافته و استحکام یافته استفاده لازم در حوزه‌های مختلف اقتصادی نمی‌شود که باید این کار رو به نظرم
دنبال که در دولت آینده انشاءالله این رو دنبال خواهیم کرد و سازمان همکاری منطقه‌ای مرکب از 10 کشور یا D8 مرکب از 8 کشور انشاءالله فعال خواهد شد. متشکر. اجازه بدید سوالاتی رو که در رابطه با تحریم‌هایی که علیه جمهوری اسلامی ایران گاهن اعمال میشه هست رو ببینیم و بشنویم. سوال من اینه که در شرایط فعلی که کشور ما مواجه با تحریم‌های غرب هستش، کاندیدای ریاست جمهوری چه طرح و برنامه‌ای برای بهبود وضعیت اقتصادی کشور و بهبود رفاه اجتماعی مردم دارد؟ من به عنوان یک دانشجوی ایرانی که در کشور روسیه مشغول تحصیل هستم از ایشون سوال دارم که برنامه دولت ایشون برای آینده سیاسی کشور اون چیه و چطور میخوان از این پیش تاریخی که منطقه ما درش قرار گرفته با برنامه‌های خودشون در عرصه بین‌الملل خارج بشن؟ آقای مهندس داوود جلالی از امریکا هم گفتن برنامه شما برای کاهش تاثیر تحریم ها بر زندگی مردم ایران چی هست؟ آقای محمد علی از کانادا هم گفتن چی کار میخواد بکنید که در عین حفظ عزت کشورمون زمینه تحریم جمهوری اسلامی ایران در سطح بین المللی کم بشه؟ توسعه روابط خارجی با دیگر کشورها جز برنامه های اصلی دولت ماست و تجربه 16 ساله بنده در وزارت خارجه این رو نشون داده که می شود این کار رو کرد. اون روزی که بنده در وزارت خارجه وارد شدم ما در تمام دنیا 9 سفیر داشتیم. بعضی از سفارتخونه های مهم ما شما تعجب خواهید کرد اگر بدانید که مثلا سفارت ما در پکن با یک فردی کارمند ساده ای که کارش تایپ کردن نامه ها بود اداره می شد و اصلا هیچ کس در اون سفارت نبود و سفیر ما هم پناهنده شده بود. با یه چنین وزارت خارجه ای و سیاست خارجی زیر صفر کار رو در اونجا شروع کردیم و بالاخره اون روزی که از وزارت خارجه بنده کنار آمدم، یعنی بعد از اینکه 16 سال در وزارت خارجه بودم، ما 136 نمایندگی داشتیم با سفرا و سرکنسول‌ها و دیپلمات‌های کارکشته‌ای که حدود 800 نفر کارشناس کارکشته سیاسی در دانشکده‌ای که خود ما تأسیس کرده بودیم در اونجا تربیت شده بودند و همین حالا هم یک سرمایه انسانی و کارشناسی وزارت خارجه اون کسانی هستند که از این دانشکده روابط بین‌الملل وزارت خارجه در حقیقت فارغ التحصیل شدند. و بعد حاصل این طوری شده بود که ما در صحنه بین المللی پیشرفت های بسیار ارزشمندی داشتیم که یکی از اونها نمونه ها اجرای قطعنامه 598 و تثبیت قرارداد 1975 بود، یکی از اونها توسعه نفوذ منطقه‌ای جمهوری اسلامی ایران بود. در دو نوبت در کمیسیون حقوق بشر علی‌رغم تلاش آمریکایی‌ها و متحدینشون ما پیروز شدیم، به طوری که سخنگوی کاخ سفید علیه کمیسیون حقوق بشر بیانیه داد که چرا ایران محکوم نکرده. اینها حاصل فعالیت‌های بین‌المللی بود. یعنی باید در حوزه بین‌الملل با زبان بین‌الملل سخن گفت. البته این به این معنا نیست که زیر بار تحمیل‌های بین‌الملل بریم. آدم اگر می‌خواد با دشمنش هم سخن بگه باید جوری حرف بزنه که همون دشمنش بفهمه ما چی میگیم، هم ما بفهمیم اون دشمن چی میگه تا ما از حقوق خودمون دفاع کنیم. اگر کسی به این الفبای روابط بین‌الملل آشنا نباشه قطعاً نمیتواند در حوزه بین‌الملل تاثیرگذار باشه و در توسعه روابط با دیگر کشورها موفق باشه. ما بنامون بر این است که با همونطور که عرض کردم بر پاسخ سوال قبلی، بازسازی سیاست خارجی و روابط خارجی و بین‌المللی رو داشته باشیم و اگر چنین شد می شود تحریم ها رو تخفیف داد و یا اون رو برداشت با یه دیپلماسی فعالی که به کار می گیریم و این به نظر بنده شدنی است و این کار رو انشاءالله خواهیم کرد. و نقطه دیگر این که همه مشکلات ما اگر گردن تحریم بیاندازیم به معنای این است که ما از خودمون سلب مسئولیت کردیم. ما در مقابل توطئه‌های بیگانگان که بخشی از اون تحریم هست باید تدبیر بکنیم و اگر تدبیر نکردیم عملا تبدیل به یک کشور منفعل خواهیم شد که هرچی اونا خواستن اراده کردن بر ما تحمیل بکنن و تدابیر ما باید طوری باشه که تحریم رو دور بزنیم و در مقابلش در داخل یک از این تهدید به عنوان یک فرصت
استفاده بکنیم و تولیدات خودمون رو هم به لحاظ کمی هم کیفی بالا ببریم، مقاومت خودمون رو بالا ببریم و از سوی دیگر تلاش کنیم تحریم ها افزایش پیدا نکنه و یا تخفیف پیدا بکنه و یا اینکه ما راههایی پیدا کنیم که تحریم رو دور بزنیم. این تحریم ها سخت‌تر از تحریم های زمان جنگ ما نبوده. در زمان جنگ نیروهای رزمنده ما مجبور بودن از 1200 تقریبا 50-60 کیلومتر مرز مشترک ما و عراق دفاع بکنن، در حالی که اسلحه و مهمات کافی ما نداشتیم و باید از دنیا تهیه می‌کردیم و هیچ کس حاضر نبود حتی جنسی به ما بفروشه که کاربرد دوگانه داره. یعنی مثلا یه وانت رو حاضر نبود فلان کشور سازنده وانت به ما بفروشه که حالا اسم اون کشور نمیبرم. میگم از این وانت ممکن است که چون موقع هنوز تولیدات خودرو داخلی به میزان امروز نرسیده بود، و از این وانت ممکن است شما برای حمل و نقل سرباز و اینها استفاده بکنید. ملاحظه کنید ما این مقدار تحت فشار بودیم. این تحریم های بسیار سخته ای رو این ملت با تدبیر رهبری و حمایت مردم و تلاش رزمندگان ما در جبهه و تدابیر سیاسی که ما داشتیم توانستیم از او بگذاریم. این تحریم‌های امروز سخت‌تر از تحریم‌های اون روز نیست، پس در کنار اون تحریم باید تدبیر داشته باشیم. متشکرم. دو تا سوال ایمیلی هست من خدمتتون عرض می‌کنم. یکی این که انوشه عاملی عنوان کردن که تعریف شما از دموکراسی چی است، و همینطور سوالی دیگه ای که خانم مریم از بلژیک عنوان کردن، در دولت شما آزادی سیاسی در بیان دیدگاه‌ها و نقطه نظرات مخالف تا چه حد خواهد؟ ملاحظه کنید اصلا خود دموکراسی یعنی چه؟ یعنی حکومت مردم بر مردم دیگه. دمو به معنای جمعیت و مردم هست. کراسی هم که پشت سرش میاد یعنی تسلط و حاکمیت. مثلا آریستوکراسی به معنای حاکمیت اشرافه، اما دموکراسی به معنای حاکمیت مردم و سرنوشت خودشون هست. خب شما کجا پیدا میکنید کشوری که انقلاب کرده و بعد از انقلاب به تعداد سنواتی که از انقلاب میگذره انتخابات داشته، یعنی به طور متوسط هر سال یک انتخابات داشته، انتخاباتی که کاملا به تایید همه ناظرین داخلی و خارجی آزاده. بنابراین دموکراسی در کشور ما در مقایسه با کشورهای جهان سوم و کشورهای اسلامی و بسیاری از کشورهای اروپای شرقی، اروپای مرکزی و بعضی از کشورهای دیگه در سطح کیفی بالاتری قرار داره. واقعاً حاکمیت مردمه. مردمن که تصمیم میگیرن، خبرگان رو انتخاب میکنن، خبرگان رهبری رو انتخاب میکنه، مردمن که تصمیم میگیرن، رئیس جمهور انتخاب میکنن، نماینده مجلس انتخاب میکنن، نماینده شورای شهر انتخاب میکنن و همه این، یعنی در حقیقت حاکمیت مردم. لیکن در کشور ما این در چارچوب ارزش‌های اسلامی است و بنابراین دموکراسی که در ایران تعریف میشه مردم سالاری دینیه. در کشورهای دیگر هم در چارچوب ارزش‌های خودشون هست، یعنی ارزش‌های لیبرالیسم که حاکم بر عرض کنم دموکراسی اونجا. در اونجا شما ملاحظه می‌فرمایید که اگر کسی خلاف اون مبانی اولیه لیبرالیسم بخواد کاری بکنه یا حزبی تشکیل بده، حزبی که در اون اعتقادات دینی وجود داشته باشه، اگر در اون حزب فردی انتخاب بشه که اعتقادات دینی رو در سیاست دخالت میده، اون صلاحیتش رد میشه، زیرا که عرض کنم سکولاریسم از پایه‌های لیبرالیسمه. خب پس بنابراین اونها هم در چارچوب ارزش‌های خودشون دموکراسی رو تعریف میکنن، ما هم در چارچوب ارزش‌های خودمون. به این دلیل دموکراسی ما این تفاوت رو داره که دموکراسی ما در چارچوب حاکمیت خدا بر کائنات در اونجا بر اساس انسان محوری یا هومانیسم، اینجا حاکمیت خدا و احکام الهی است. در چارچوب ارزش‌های الهی و اسلامی مردم رئیس جمهور رو یا نماینده مجلس رو انتخاب میکنن. اما در مورد آزادی سیاسی که فرمودن و انتقاد پذیری، شما میبینید که در کشور ما عدد رسانه‌ها، روزنامه‌ها، سایت‌ها بسیار زیاده و در این سایت‌ها و روزنامه‌ها هر آنچه که اون ناقدین می‌خواهند می‌نویسند، مگر چیزی خلاف قانون باشه که این در جاهای دیگه هم اجازه داده نمیشه که خلاف قانون اساسی یک کشوری مثلا چیزی نوشته بشه. مثلا اگر یک کسی در یک روزنامه‌ای در فرانسه علیه تمامیت ارضی فرانسه چیزی بنویسه، اون روزنامه جلوش گرفته میشه، یعنی خلاف اون مبانی و اون خط قرمزها حرکت کرده.
آزادی که روزنامه‌های ما و رسانه‌های ما و افراد و گروه‌ها و احزاب برای اظهار عقیده دارند کمتر از آزادی که در کشورهای غربی هست نیست. متشکرم. سوالات بعدی مربوط به خواسته‌ها و دغدغه‌های خود ایرانیان خارج کشور هست که ببینیم و بشنویم. من فکر کنم بالاترین موضوعی که ما دغدغه‌ای که داریم مخصوصاً ایرانیان خارج از کشور اینی که عزت کشور حفظ بشه. یعنی جایی که وارد میشی پاسپورتت ارزش داشته باشه. یعنی بتونی به عنوان یک شهروند سرتو بالا بگیری. من اینو از یه رئیس جمهور میخوام. من سوالم این است که برای ایرانیان خارج از کشور هم آیا برنامه‌ای دارید؟ که برای بالا بردن شأن یک ایرانی در بین تمامی کشورها چه برنامه‌ای دارند؟ به نظر می‌رسه که وجه مشترک اغلب این سوالاتی که هموطنان عزیز ما از خارج از ایران سوال کردن این بود که چیکار کنیم که عزت ایرانیان خارج از کشور حفظ بشه و به تعبیر یکی از برادرانی که اظهار نظر فرموده بودن گفتن که ما به پاسپورت ایرانی در حقیقت افتخار بکنیم. تمام این سوالات به جا بود و این نشون میده همون عرض بنده رو که در ابتدا عرض کردم که ایرانی هر کجا باشه ایرانی است و بیش از بسیاری از ملت‌های دیگر دلبستگی و وابستگی به وطن خودش داره و اون چیزی است که ما به اون افتخار میکنیم. و باید عرض بکنم که از دید بنده به عنوان یک کسی که افتخار خدمتگذاری به ملت رو در طی سالهای طولانی داشتم و حالا هم داوطلب استمرار این خدمتگذاری هستم این است که ایرانی در داخل کشور و خارج کشور ولی اون که سالهای طولانی در خارج از کشور زندگی کرده باشه هیچ فرقی نداره و همه شهروند درجه یک ایران هستند، داخل ایران باشن یا خارج ایران. و این حرف درستی است و من واقعا احساس نگرانی میکنم و اون دغدغه اون هموطن خودمون رو درک میکنم که چگونه نگران از دست رفتن یا تضعیف عزت ایرانی است. من سالها در وزارت خارجه که بودم یا قبل از اون در خارج با خود من دانشجو بودم در خارج از کشور و میدانم که موقعی که یک ایرانی در خارج از کشور عزتش حفظ میشه به اون افتخار میخواد به ایرانیت خودش افتخار بکنه، دیگران که با ما اونهایی که با ما مخالفن و دشمن ما هستن میخوان ما رو بشکنن و ایرانی حاضر است که هر فشاری رو تحمل بکنه اما عزت خودش رو حفظ بکنه و ما به این احساسی که هموطنان ما دارن آفرین میگیم و وظیفه ماست که از این عزت دفاع بکنیم. باید گذرنامه ایرانی اون اعتبار خودش رو داشته باشه، ارزش خودش رو داشته باشه، شأن ایرانی در مراجعه به کنسولگری ها و سفارتخانه های خارجی حفظ بشه و این نمیشود مگر در سایه حفظ روابط عزتمند با کشورهای دیگر. دولت موظفه که از حقوق و عزت ایرانی ها در هر نقطه ای از دنیا هستند حمایت بکنه، از حقوق کنسولی اونها حمایت بکنه و اگر یک ایرانی در جایی دچار مشکل حقوقی یا مشکل کنسولی یا مشکل هویتی یا مشکل تحصیلی یا هر مشکل دیگر هست وظیفه وزارت خارجه و سفارتخانه های ما و کنسولگری های ما این است که از او حمایت بکنن. ما بنامون بر این است که انشاءالله همونطور که عرض کردم روابط بازسازی روابط خارجی رو بکنیم و روابط خارجی رو از این حالت در بیاریم، عزتمندانه توسعه روابط با دیگر کشورها رو بدیم و با هر کشوری مراوده داریم یکی از شروط اساسی و پایدارمون حفظ عزت و اون تشخص هموطنای ایرانی ما در اون کشور هست و جا داره واقعا اگر در کشوری یک ایرانی مورد توهین و اهانت قرار بگیره حتی کل رابطه ما با اون کشور رو تحت تاثیر قرار بده تا اینکه اونها عذرخواهی بکنن. این دیدگاه بنده است نسبت به شهروندان ایرانی خارج از کشور.
حالا ببینیم دیدگاه شما نسبت به دانشجویان خارجی کشور چی هست که اجازه بدید سوالات رو بشنویم. بنده به عنوان دانشجوی در حال تحصیل در خارج از کشور از کاندید محترم ریاست جمهوری سوال دارم که برای بنده به عنوان دانشجو و به عنوانی که قراره در آینده تو این نظام و تو این کشور نقشی رو داشته باشه چه برنامه‌ای دارید؟ کاندیداهای عزیز ما چه برنامه‌ای برای جوانان ایرانی دارن و اینکه چه برنامه‌ای برای جلوگیری از فرار مغزهای از ایران دارن؟ دانشجویان ایرانی خارج از کشور با دانشجویان ایرانی داخل کشور هیچ تفاوتی ندارن. خب یک کسی فرصتی براش فراهم شده، ما باید تشویقش هم بکنیم، حمایتش هم بکنیم که برود در بخصوص در یک رشته‌ای که مورد نیاز کشور ما هست تحصیل بکنه و طوری رفتار بکنیم که با شوق و ذوق به تحصیل خودش ادامه بده. و اگر قراری با اون دانشجو گذاشتیم که ارزی بهش تخصیص بدیم، به این قرار خودمون پایبند باشیم و وسیله مراجعتش رو فراهم بکنیم و قبل از اینکه برگرده ما شغلی برای او در نظر داشته باشیم. ای بسا بعضی از دستگاه‌ها به خصوص وزارت علوم یا وزارت بهداشت درمان آموزش پزشکی، اینهایی که وزارتخانه هایی که مسئول آموزش عالی هستند، اینها افراد رو در مشاغل مورد نیاز بورسیه بکنن. اونهایی هم که بورسیه نیستن، خودشون رشته خودشون انتخاب کردن، حتما مورد حمایت قرار بگیرن. اگر قرار بر اشتغال زایی شد دیگه، این اشتغال زایی یعنی تلاش برای افزایش اشتغال زایی دیگه، این اختصاص به دانشجوی داخل کشور خارج از کشور نداره. باید برای همه اشتغال ایجاد کرد و حتما اون کسانی که خارج از کشور هستن طوری باید زندگیشون اداره بشه که احساس سرشکستگی نکنن. اگر یه دانشجوی ما در خارج از کشور احساس سرشکستگی بکنه، این احساس سرشکستگی برای ما هم هست، یعنی ما در این شریک هستیم و چون عزت ایران و ایرانی رو می‌خواهیم، انشالله هیچگاه این روز پیش نیاد و اگر چنین وضعیتی در بعضی از کشورها هست باید این با قوت اصلاح بشه. و ضمناً تسهیل روابط با دیگر کشورها کمک می‌کنه به کار اقامت و رفت و آمد دانشجویان ما، که از جمله این تسهیلات لغو روادید با تعداد بیشتری از کشورها هست. شاید بر اساس زمینه‌ای که بنده اطلاع دارم، شاید بتوان با بیش از 40 کشور ما لغو روادید داشته باشیم. ضمناً به دانشجویان عزیز خارج از کشور عرض بکنم که بنده خودم دانشجوی خارج از کشور بودم. به عنوان دانشجوی ممتاز رتبه 49 کنکور سراسری در دانشکده پزشکی تهران پذیرفته شدم و بعد از اتمام دوره عمومی طب شاگرد استاد دکتر محمد غریب بودم که اخیراً سریالش رو ملاحظه فرمودید، سریال روزگار غریب. 3 سال دوره تخصص اطفال رو در خدمت ایشون بودم و به دلیل امتیازاتی که کسب کرده بودم بنده رو اعزام کردند به دانشگاه جانز هاپکینز در بالتیمور آمریکا و مدتی زندگی دانشجویی داشتم و در اون زمان خاطرم هست که ماهی $400 به بنده میدادن و با یک آپارتمانی که درش با خانواده‌ام زندگی میکردم. بنابراین با مشکلات خارج از کشور آشنا هستم، دانشجویی خارج از کشور آشنا هستم و اگر عرضی میکنم فقط یک پاسخ ذهنی نیست، بلکه پاسخی است که مبتنی بر تجربیات خود بنده هست. خب متشکر آقای دکتر، اگه نکته پایانی هم دارید بفرمید. بنده عرض خاصی ندارم جز آرزوی موفقیت برای ایرانیان عزیز خارج از کشور و اینکه هر وقت بتوانند به طور موقت یا دائم مایل باشند به ایران برگردند یا در خارج از کشور طولانی تر یا کوتاه تر زندگی بکنند، آزادن، ایرانی ایرانی است، خارج از کشور باشه یا داخل کشور، و هیچ مانعی هم برای رفت و آمد اونها وجود نداره و ما آرزوی توفیق برای همه اونها داریم. منتها آرزومون این است که اگر تخصصی دارن بتوانند همونطور که هر ایرانی مایله این رو در خدمت هموطنان خودشون قرار بدن، در ازای
تعهداتی که دولت در حفظ شؤونات فارغ التحصیلان خارج از کشور داره. یکی از هموطنان عزیز از آلمان صحبت از حضور ایرانیان تحصیل کرده فرهیخته دکترها پروفسورها رو فرمودن، درست هم هست. ما امیدواریم که شؤونات و منزلت اونها در جمهوری اسلامی ایران بیش از پیش رعایت بشه. متشکرم آقای دکتر ولایتی، همطور از شما بینندگان عزیز بسیار بسیار سپاسگزاریم. تا انتخاب ایرانی دیگر، خدایا رو نگهدار همه شما.